یه دقیقه این موضوع نظام ببینیم بیاین. موضوع رژیم مگه بده؟ توی مملکت خودت برای مملکت خودت کار کنی. موضوع زمانی یه سری صفاتو به بعضیا میدادی بهشون برمیخورد، ولی جدیداً به همین بعضیا اگر بگی مزدور نظام یا پرستوی نظام یا خایمال نظام یا فاحشه نظام اصلا بهشون بر نمیخوره، چون انقدر اون پول مزه داده دیگه پرده عفت رو اینا دریدن. خصوصیت مشترک همه این آدما هم اینه که نه به کاری که دارن میکنن اعتقادی دارن، نه به حرفی که دارن میزنن، فقط به خاطر اون پولیه که بهشون میدن. یعنی اینا حاضرن واسه 2 ریال بالا پایین کارهای دیگه‌ای هم انجام بدن. جمهوری اسلامی جدیداً منو یاد صنعت پورن میندازه که بازیگراشون میگن روزای اول خیلی کارمون سخت بود، نگران نگاه مردم بودیم، ولی کم کم همه چی برامون عادی شد. حتی خیلی از این پورن استارها متأهل هم هستن مثل این موضوعای نظام. میدونی پول خوب در میارن، ولی ناموس و شرفشون هم باید بدن، دقیقاً مثل شما. ولی دیگه اون روز دور نیست که شما پتیاره‌های نظام به دست مردم بیفتید.